سلام. این داستان برای امشب توه. لازم نیست گوش بدی. فقط بذار که صدام همراهت باشه. چشماتو ببند، نفس عمیقی بکش و بذار کلمات آروم آروم و ملایم مثل موجای دریا بیان و تو رو با خودشون ببرن به دنیای قصه. قصه ای که آروم آروم دست تو میگیره و تو رو به دنیای شیرین خواب میبره تا راحت تر بخوابی. میریم سراغ قصه. یکی بود، یکی نبود. در زمانهای قدیم پادشاهی بود که 3 پسر داشت. 3 پسر که 2 بزرگتر از یه مادر بودن و پسر آخر از یه مادر دیگه. ملک خورشید و ملک جمشید 2 برادر تنی و از یک مادر بودن و ملک محمد که برادر کوچکتر و آخرین برادر بود از یه مادر دیگه‌ای بود که فوت کرده بود. پادشاه پسر آخر ملک محمد رو از اون 2 پسر بیشتر دوست داشت، چون هم شجاعتر بود و هم باهوشتر. بیشتر سعی میکرد که خودشو به پادشاه نشون بده. این 3 پسر پیش پدرشونو در دربار پدر زندگی میکردن و روزگار خوشی رو میگذروندن. پادشاه داخل حیاط قصر یک درخت انار داشت. وقتی که درخت میوه میداد، هر دونه از دونه های انار درخت مثل یک گوهر میدرخشید. درخت برای پادشاه بسیار با اهمیت بود. حالا فصل میوه درخت رسیده بود و درخت میوه داده بود که یک وقت خبر به پادشاه رسید که شبونه یکی از میوه های درخت گم شده. پادشاه که دل و جونش برای درخت میرفت ناراحت شد. یکی از پسرها رو صدا زد و گفت: امشب تو کنار درخت نگهبانی بده. مواظب باش کسی نیاد و میوه درخت رو برداره. پسر بزرگ ملک جمشید اون شب عهدهدار نگهبانی از درخت شد و بیدار موند و کنار درخت نشست تا کسی میوه درخت رو بر نداره و بدزده. چند ساعتی که در کنار درخت نشست خسته شد. همونجا به درخت تکیه کرد و کم کم پلکاش سنگین شد و خوابش برد. چند ساعتی گذشت و با روشن شدن هوا از خواب بیدار شد. وقتی بیدار شد دید که یکی از میوه های درخت گم شده. با ناراحتی از جا بلند شد و به نزد پادشاه رفت. به پدر خبر داد که یکی از میوه های درخت دزدیده شده. پدر حرفی نزد. گفت: درست سهلنگاری کردی، ولی الان حرص خوردن و ناراحتی کردن بیفایده است. بعد رفت و پسر دوم رو صدا کرد و گفت: ملک خورشید، پسرم، امشب نوبت توه. تو نگهبانی بده و مواظب درخت باش. پسر دوم قبول کرد. شب رفت کنار درخت و نگهبانی داد. چند ساعتی که گذشت ملک خورشیدم مثل برادرش خسته شد و اونم کم کم پلکاش سنگین شد و به خواب رفت. چند دقیقه نگذشته بود که هوا روشن شد و نور خورشید تو صورتش افتاد و از خواب پرید. سریع به سمت درخت نگاه کرد. دید بله، بازم یکی از میوه های درخت گم شده. با ناراحتی و نگرانی پیش پدر رفت و جریان رو تعریف کرد. باز پدر حرفی نزد، ولی گفت: امشب دیگه نوبت ملک محمد شده. ملک محمد مثل 2 برادر به کنار درخت رفت و نشست. به تنه درخت تکیه کرد، ولی به خاطر اینکه مطمئن بشه که خسته نمیشه و خوابش نمیبره چاقویی برداشت و زخم کوچکی روی دستش انداخت. بعد کمی نمک روی زخم پاشید. حالا دیگه مطمئن بود با سوزش زخم دستش خواب به چشمش نمیاد و کسی جرأت نمیکنه بیاد و میوه درخت رو بدزده.
چند ساعتی گذشت و دیگه دمدمای صبح شده بود. ابر سیاهی در آسمون پیدا شد. ابر آروم آروم به سمت درخت اومد. ملک محمد فریاد میزد: آهای، دزد، دزد! ابر همچنان به سمت درخت می آمد و کاری به داد و فریادهای ملک محمد نداشت تا اینکه کاملا بالای درخت رسید. سپس دستی از وسط ابر بیرون آمد و به سمت درخت انار رفت تا میوه‌ای بردارد و بدزدد. ملک محمد سریع شمشیر کشید و به سمت ابر پرتاب کرد. شمشیر به دست بیرون اومده از ابر برخورد کرد و یکی از انگشتای دست بریده شد. سپس به داخل ابر کشیده شد و ابر کم کم از راهی که اومده بود برگشت و دور شد. ملک محمد خوشحال و راضی نزد پدر رفت و جریان ابر و دست بیرون اومده از ابر رو برای پدر تعریف کرد. با خوشحالی گفت: دیدید پدر؟ دیدید اجازه ندادم امشب میوه‌ای از درخت دزدیده بشه؟ پادشاه همراه سه پسر به سمت باغ رفتند. دیدند از قضا رد خون روی زمین باقی مونده و به نظر میرسه وقتی ابر آروم آروم دور شده از دستی که از لابلای ابر بیرون اومده بود و انگشتی که ملک محمد قطع کرده بود خون اومده و روی زمین ریخته. پادشاه رو به هر سه پسر کرد و گفت: رد خون رو دنبال کنید که بفهمیم دزد میوه‌های درخت باد چه کسی است. سه پسر سلاحاشون رو برداشتن و سوار اسب شدن و راه افتادن به طرف رد پای خونی که روی زمین ریخته بود. همینطور رفتند تا اینکه از شهر بیرون رفتند. وارد بیابونی شدن و مسیر را همانطور ادامه دادن تا به دهانه چاه بزرگی که در وسط بیابون بود رسیدن. وقتی به چاه رسیدن متوجه شدن که کسی که انگشتش بریده و رد خون از خودش به جای گذاشته باید داخل چاه افتاده باشه. رفتن لب چاه. قرار شد به نوبت برن داخل چاه و از جریان با خبر بشن. اول از همه طناب بزرگ و محکمی رو به ملک جمشید برادر بزرگ دادن. کم کم ملک جمشید وارد چاه شد. هنوز به وسطای چاه نرسیده بود که فریاد زد: سوختم، منو بکشید بالا، زود باشید، منو بکشین بالا. برادرها سریع ملک جمشید رو از چاه بالا کشیدن و بیرون آوردن. حالا نوبت برادر دوم بود که طناب به خودش بپیچه و وارد چاه بشه. طناب پیچید و آروم آروم وارد چاه شد. اونم هنوز به وسطای چاه نرسیده داد زد: آی سوختم، وای سوختم، منو بکشید بالا. بازم دو برادرشون رو از چاه بالا کشیدن و بیرون آوردن. حالا دیگه نوبت برادر کوچکتر رسیده بود و قرار شد ملک محمد طناب بپیچه و وارد چاه بشه. ملک محمد به برادراش گفت: من وارد چاه میشم، ولی هرچقدر فریاد زدم سوختم منو بالا بکشین شما توجهی نکنید و همونطور کم کم طناب رو شل کنید تا من به ته چاه برسم. برادرها که هر دو خودشون حسابی ترسیده بودن و مونده بودن باید جواب پدرشون رو چی بدن چاره‌ای نداشتن. حرف ملک محمد رو قبول کردن. بعد طناب رو دور کمر ملک محمد محکم کردن و اونو به چاه انداختن. ملک محمد مثل اون دوتا برادر هنوز به وسطای چاه نرسیده فریاد زد:
سوختم، منو بکشید بالا. ولی برادرها که قول داده بودن گوش به حرف و التماسای برادرشون نکنن و آروم آروم اونو به ته چاه بفرستن، همین کار رو کردن. بالاخره ملک محمد به ته چاه رسید. فریاد زد من به ته چاه رسیدم. ملک محمد که به ته چاه میرسه میبینه که ته چاه مثل یه اتاق بزرگیه و پر از طلا و جواهره. دختری زیبا وسط اتاق نشسته و سر دیوی روی پاشه. دختر زیبا که چشمش به ملک محمد میفته ازش میپرسه تو کی هستی؟ اینجا چی کار داری؟ وقتی دختر میپرسه و میبینه ملک محمد مات و مبهوت فقط نگاش میکنه و هیچ حرفی نمیزنه، میگه میخوای بدونی من کی هستم و اینجا چی کار میکنم؟ ملک محمد که از ترس و وحشت زبونش بند اومده بود با حرکت سر تایید میکنه. دختر جواب میده ما 3 خواهریم، در 3 اتاق جداگانه زندگی میکنیم. 3 دیو ما رو اسیر کردن و هر کدوم از ما اسیر یکی از این دیوها شدیم. سال هاست که در این چاه ما رو اسیر خودشون کردن و کلی ثروت از ثروتمندان و پادشاهان دزدیدن و در این چاه نگه داشتن. بعد به ملک محمد میگه زودتر برگرد و از این چاه برو بیرون قبل از اینکه دیوها بیدار بشن. ملک محمد میگه من نه تنها این دیو رو نابود میکنم و میکشم، بلکه تو و خواهراتم آزاد میکنم. بعد شمشیری که به کمر بسته بود رو در میاره. ضربه آرومی به کف پای دیو میزنه. دیو از خواب میپره و هاج و واج به ملک محمود نگاه میکنه. ملک محمد به دیو میگه بلند شو، بلند شو که امروز من اومدم تا جان تو رو بگیرم. دیو با شنیدن حرفای ملک محمد سریع از جا بلند میشه. طنابی که در اون طرف اتاق داشته رو بر میداره. طناب 7 سر داشته که به هر سر یه سنگ آسیا بوده. طناب رو میبره بالای سرش و سریع و محکم چند دوری میچرخونه. همون لحظه تا میاد طناب رو به سمت ملک محمد پرتاب کنه، ملک محمد شمشیر میکشه و محکم به فرق سر دیو میزنه. خون زیادی به هوا پاشیده میشه و دیو کشته میشه. بعد به دختر میگه تو همینجا بشین و حرفی نزن تا برم و خواهرات رو آزاد کنم. بعد میره داخل اتاق دوم. باز دختر زیبایی وسط اتاق نشسته بود و سر دیوی روی پاش بوده. ملک محمد باز همون کاری که بار اول انجام داده بود و تکرار میکنه. اول با سر شمشیر به پای دیو میزنه. دیو از خواب میپره و تا دیو میاد که به خودش بیاد و ببینه که ملک محمد کیه و چطور وارد چاه شده، ملک محمد با شمشیر به فرق سر دیو میزنه. باز خون به هوا پاشیده میشه و دیو دومم میمیره. دختر دومم آزاد میشه. بعد از کشتن دیو دوم و آزاد شدن دختر دوم، ملک محمد میره تو اتاق سوم و سراغ دختر و دیو سوم. وقتی که وارد اتاق میشه و تو چشمای دخترک نگاه میکنه، یه دل نه 100 دل عاشق دخترک میشه. دختر که نگاههای عاشقانه ملک محمد رو میبینه به ملک محمد میگه دلم نمیخواد به خاطر آزادی من جون خودتو به خطر بندازی. این دیو از اون دوتا خیلی قوی تره. طنابی که داره 14 سر داره و 14 سنگ آسیا بهش وصله. ولی ملک محمد گوش به حرف دختر سوم نمیده و میگه نگران نباش، من از پس اینم برمیام.
بعد مثل سریای قبل دیو رو بیدار میکنه. تا دیو بیدار میشه و میخواد ببینه که چی شده و ملک محمد کیه، ملک محمد شمشیر میکشه و دیو سومم مثل اون 2 دیو قبلی میکشه. بعد همه طلا و جواهرای داخل غارها رو جمع میکنه و میاره لبه دهنه چاه و برادراشو صدا میکنه. میگه طناب رو بندازین پایین و این دخترها و همه ثروتی که داخل غارها پنهان شده رو بالا بکشید. برادرها طناب میندازن و یکی یکی وسایل و سپس دخترها رو بالا میکشن. نوبت دختر سوم میشه و خود ملک محمد میاد و بهش میگه تو حاضری با من ازدواج کنی؟ دختر میگه آره، حاضرم باهات ازدواج کنم، ولی یه نکته‌ای وجود داره. تو باید قبل از من از چاه بری بیرون، چون اگه من زودتر از تو برم مثل روز برام روشنه که برادرات برا نجات تو طناب رو پایین نمیاندازن و بهت حسادت میکنن. دختر که حرفش تموم میشه ملک محمد قبول نمیکنه و میگه که امکان نداره من قبل از تو از چاه بالا برم. همون لحظه برادرها باز طناب رو داخل چاه میندازن و ملک محمد طناب رو دور کمر دختر محکم میکنه و دختر از چاه بالا میره. بعد از اینکه آخرین دخترم از چاه بیرون میره و فقط ملک محمد میمونه، برادرها باز طناب رو داخل چاه میاندازن. ولی از بالای طناب کم کم طناب رو میبرن و در آخر طناب پاره میشه و ملک محمد داخل چاه گیر میافته. بعدم برادرها به دخترها میگن دست ما نبود، طناب بریده شد و در آخر پاره شد، حالا کاری از دست ما بر نمیاد. بعدم راه میافتن و به سمت شهر میرن. دختر سوم که به ملک محمد گفته بود اول تو از چاه بیرون برو و بعد من میام، بهش گفته بود که یقین دارم به خاطر حسادت اونا تو رو تو چاه نگه میدارن. موقعی که این حرفو زده بود ادامه داده بود که زودتر از دختر از چاه بیرون نمیای. به ملک محمد میگه پس حواست رو جمع کن، اگه برادرات تو رو از چاه بیرون نیاوردن همینجا بمون. چند ساعت بعد 2 قوچ میان داخل چاه و باهات شروع به نبرد میکنن. یکی از اون قوچا سیاه و یکیشون سفیده. وسط نبرد تو خودتو بنداز روی قوچ سفید. قوچ سفید نجات دهنده توه و تو رو از چاه بالا میاره. اما حواست باشه و اشتباهی روی قوچ سیاه نپری. قوچ سیاه تو رو 7 طبقه میبره زیر زمین. ملک محمد بعد از رفتن برادراش یکم صبر میکنه. چند ساعتی که میگذره به گفته دختر 2 قوچ سفید و سیاه میان و شروع به زد و خورد میکنن. با شاخهایی که داشتن به هم حمله میکردن و همدیگر رو کتک میزدن. ملک محمد یاد حرفای دختر میفته و میره سمت قوچ سفید که خودشو بندازه رو قوچ سفید. همون لحظه وسط دعوا جای قوچا عوض میشه و ملک محمد خودشو میندازه روی قوچ سیاه. قوچ سیاه همون لحظه 7 طبقه میره پایین و پایین تر، 7 طبقه زیر زمین. وقتی ملک محمد به خودش میاد و اطرافش رو نگاه میکنه میبینه وسط یه دشت سرسبزی ایستاده، ولی اونجا یه دنیای دیگه است. همونطور که اطرافش رو برانداز میکنه میبینه مردی چنگاو آورده که وسط سبزه ها چرا کنن. از دور صدا میکنه آهای آهای مرد. یکم میسته. مرد جواب میده ولی با اشاره به ملک محمد میفهمونه
که باید آروم حرف بزنی. ملک محمد یکم که میره جلوتر از مرد میپرسه چیه؟ چرا انقدر آروم حرف میزنی؟ مرد میگه آروم صحبت کن. این بیشه یه شیر خیلی بزرگی داره. شیری که مراقب رودخونه اینجاست. هر شب مردم شهر مجبورن یه دختر بیارن و به شیر تقدیم کنن تا اجازه بده آب رودخونه بیاد سمت شهر رو بتونن کمی آب بردارن. اگر تو بلند حرف بزنی و صدای تو رو بشنوه میاد و به هر دوی ما حمله میکنه. ملک محمد به مرد میگه من میخوام نجات پیدا کنم و از این شهر برم. چه کار باید بکنم؟ میتونی کمکم کنی؟ مرد میگه تو تنها یک راه نجات داری. اونم سیمرغیه که روی درخت توی جنگل زندگی میکنه. هر وقت که این سیمرغ تخم میذاره و جوجه هاش در میان یه اژدهایی میاد و جوجه های اونو میخوره. اگه تو بتونی اون اژدها رو بکشی سیمرغ برای قدردانی ازت بهت کمک میکنه و تو رو نجات میده. ملک محمد سکه‌ای به اون آقا میده و میگه برو شهر برام غذا بگیر. خیلی گرسنه‌ام. منم همینجا مراقب گاوهات هستم تا برگردی. مرد قبول میکنه و سکه رو از دست ملک محمد میگیره و به سمت شهر برمیگرده. وقتی مرد میره ملک محمد شروع میکنه به سر و صدا کردن و داد و هوار کردن. دلش میخواسته که نظر شیر رو به خودش جلب کنه. شیر وقتی صدای ملک محمد و سر و صداها رو میشنوه میاد سمت ملک محمد و با هم درگیر میشن. ملک محمد سریع بندی که دور گردن گاوها بوده رو باز میکنه و میندازه گردن شیر. شیر رو همونجا اسیر میکنه. مدتی که میگذره مرد گاودار که برا تهیه غذا رفته بود برمیگرده. وقتی میرسه میبینه که ملک محمد شیر را اسیر کرده. به ملک محمد میگه چطوری تونستی شیر را اسیر کنی؟ ملک محمد میگه کاری نداشت. اصلا شیر خطرناکی نبود. هیچ خطری نداشت. مرد که خیلی ترسیده بود به ملک محمد میگه این چه کاری بود تو کردی؟ الان که تو بری من با این شیر عصبانی چیکار کنم؟ رهاش کن. بذار بره. ملک محمدم میگه باشه. هر طور که خودت میخوای. بعد میره جلو و شیر رو آزاد میکنه و شیر میره. اون موقع دیگه دمدمای غروب شده بوده و مردم شهر داشتن طبق عادتی که داشتن دختر شاه را می آوردن تا تقدیم به شیر کنن. وقتی که نزدیک میشن ملک محمد جلو میره و مردم شروع به سر و صدا میکنن. شیر متوجه میشه باید بیاد دختر رو تحویل بگیره و راه آب رو چند ساعتی باز کنه. همین که شیر میاد جلو ملک محمد شمشیر میکشه و شیر رو میکشه و خون شیر پخش میشه تو سبزه ها. وقتی شیر کشته میشه مردم خوشحال میشن و با خوشحالی از ملک محمد تشکر میکنن. دختر پادشاه هم که تقدیمی اون شب شیر بوده با خوشحالی میاد جلو و دستشو میزنه تو خون شیر و میکشه رو دوش ملک محمد. بعد خبر میرسه برا پادشاه که دخترت قربانی شیر نشد. یک نفر غریبه اومده و شیر رو کشته. پادشاه که خوشحال میشه میگه اون مرد رو بیارین. هم نیمی از پادشاهی خودم و هم دخترم رو به عقدش در میارم. از این پس باید داماد من بشه. وقتی پادشاه این حرف رو میزنه مردای شهر که همگی حسرت جاه و مقام داشتن حالا بهترین وقت بود و یکی یکی نزد پادشاه میرفتن و به دروغ میگفتن که ما بودیم که شیر رو کشتیم. مدتی که میگذره دختر پادشاه با کاروان برمیگرده شهر. میره به پدرش میگه اصلا عجله نکن.
خودم میدونم چه کسی شیر رو کشته. وقتی شیر رو کشت همون لحظه دستم رو زدم داخل خون و یک نماد گذاشتم روی شونه اون مرد. حالا که کاروان به شهر برگشته، اون مرد داخل شهر میشه و مشخص میشه نماد خون رو دوش کدوم یکی از اوناست. در همون حین کاروان میرسه و پادشاه و دخترش ملک محمد رو پیدا میکنن. بعد جشن بزرگی ترتیب میدن و از اون پس ملک محمد میشه داماد پادشاه. قبل از اینکه ملک محمد با دختر پادشاه ازدواج کنه، یه روز از شهر میره بیرون. میره تو همون جنگلی که شیر رو کشته. همونطور که قدم میزده به درختی میرسه. وقتی جلوتر میره صدای جیک جیک چند تا پرنده به گوشش میرسه و اژدهایی که از درخت بالا میره. متوجه میشه که اژدها قصد داره بره و جوجه های سیمرغ رو بخوره. ملک محمد شمشیر میکشه و اژدها رو به دو نیم میکنه. بعد زیر همون درخت میخوابه. سیمرغ که از شکار برمیگرده چشمش میفته به ملک محمد که زیر درخت خوابیده. پیش خودش فکر میکنه نکنه این که هر ساله میاد و جوجه های منو میکشه میاد سمت ملک محمد تا اونو بکشه. جوجه ها شروع به جیک جیک میکنن و جریان اژدها رو برای سیمرغ تعریف میکنن. سیمرغ که جریان رو میشنوه میره بالا سر ملک محمد و پرهاشو باز میکنه که سایه‌ای بشه برای ملک محمد که بخوابه. لحظه ای که میگذره ملک محمد بیدار میشه و سیمرغ بهش میگه حالا که جوجه هامو نجات دادی بگو ببینم چی ازم میخوای؟ ملک محمد از سیمرغ میخواد که اونو برگردونه به دنیای خودش و 7 طبقه اونو ببره بالا و روی زمین. سیمرغ بهش میگه برو 7 گاو بزرگ بکش. پوست و گوشت اونا رو جدا کن. از پوسته هاشون مشک بساز و پر از آب کن. بعد آماده شو که با هم پرواز کنیم و بریم به زمین. ملک محمد برمیگرده پیش پادشاه و همه جریان رو براش تعریف میکنه. از پادشاه میخواد که به خاطر قدردانی از محبتی که در حق دخترش کرده 7 گاو بهش ببخشه که میخواد از اینجا بره به دنیای خودش و روی زمین. پادشاه به ملک محمد میگه مطمئنی که میخوای بری و دوست نداری اینجا بمونی؟ ملک محمد میگه آره، زندگی و آرزوهای من و دختری که دوستش دارم همه روی زمینه، باید برم. پادشاه هم قبول میکنه و 7 گاو بزرگ میاره. گاوها رو میکشن و همه کارهایی که سیمرغ گفته بود رو انجام میدن. بعد میاد پیش سیمرغ. سیمرغ به ملک محمد میگه من بالهامو باز میکنم. گوشتای اون 7 گاو رو بذار روی یک بال من. مشکهای آب رو هم بذار روی اون یکی بالم و خودت سوار پشت من بشو. فقط در راه زمانی که پرواز کردیم هر وقت بهت گفتم که تشنه‌ام تو به هم غذا بده و هر وقت گفتم گرسنه‌ام تو به هم آب بده. تو مسیر راه چند باری ازت میپرسم دنیا چقدره؟ تو هر دفعه اندازه‌ای بگو. هر وقت اندازه در یک مجمع شد اونجاست که رسیدیم روی زمین و به شهر و دیار خودت. بعد سیمرغ بالهاشو باز میکنه و همونطور که گفته بود گوشت ها روی یک بال و آب روی بال دیگه و ملک محمدم میشینه پشت سیمرغ. سیمرغ پرواز میکنه و میرن بالا و بالاتر. در راه هر وقت سیمرغ میگفته گرسنمه یکم آب بهش میداده و هر وقت میگفته تشنمه کمی گوشت. هر بار
کمی که میرفتن سیمرغ سوال میکرده دنیا چقدره. هر بار ملک محمد اندازه ای میگفته. مدتی که به راهشون ادامه میدن گوشتا تموم میشه و سیمرغ میگه تشنمه. ملک محمد که میبینه گوشتا تموم شده یک تکه از گوشت پای خودشو میبره و به سیمرغ میده. سیمرغ وقتی گوشت رو میخوره متوجه تمام مزه گوشت میشه و حدس میزنه که ملک محمد تکه ای از بدن خودش رو بهش داده. سیمرغ گوشت رو تو دهانش نگه میداره و کمی که به راهش ادامه میده باز از ملک محمد میپرسه اندازه دنیا چقدره؟ ملک محمد میگه اندازه در یه مجمع. اونجا بوده که سیمرغ میفهمه به دنیای ملک محمد رسیده. آروم آروم به زمین نزدیک میشه و ملک محمد رو پیاده میکنه. ملک محمد که میخواسته راه بره نمیتونه درست راه بره و لنگ میزنه. سیمرغ ازش سوال میکنه چیه؟ چی شده؟ چرا لنگ میزنی؟ ملک محمد میاد حرفی آماده کنه که بزنه. سیمرغ ازش میخواد که واقعیت رو بگه. ملک محمدم میگه راستش غذایی که همراهمون بود تموم شد. وقتی غذا تموم شد به ناچار تکه از گوشت پای خودم و بریدم و بهت دادم. سیمرغ میگه نگران نباش، من گوشت رو نخوردم. بعد گوشت رو در میاره و کمی از آب دهانش به گوش میزنه و اونو دوباره به پای ملک محمد میچسبونه. بعدم با هم خداحافظی میکنن که برن. سیمرغ یکی از پرهاشو میکنه و میده به ملک محمد و میگه اینو بگیر. هر وقت کاری داشتی این پر رو بسوزون. من همون لحظه میام و کمکت میکنم. بعدم پرواز میکنه و میره. ملک محمد میاد داخل شهر خودشون و یک سره میره تا از برادرها خبری بگیره. میخواسته ببینه با اون پول و ثروت و 3 دختر که برگشته بودن چی کار کردن. اونا اون روز که برگشته بودن به دروغ به پدرشون گفته بودن که در مسیر راه ملک محمد رو از دست دادیم. بعدم دختر اول و دختر دوم باهاشون ازدواج میکنن و دختر سوم قرار بوده با پسر وزیر ازدواج کنه. از بخت بلند ملک محمد همون روز بوده که ملک محمد میرسه. در شهر جشن و ساز و دهلی برپا بوده و وقتی که ملک محمد میرسه سوال میکنه این جشن و دهل برای چیه؟ اینجا چه خبره؟ میگن امشب شب جشن اون 2 دختر با ملک جمشید و ملک خورشیده و دختر سوم با پسر وزیر. ملک محمد یه سره میره پیش خیاطی که شنیده بود قرار لباس عروسای اون شب رو بدوزن. ازش میپرسه تو شاگرد نمیخوای اوستا؟ مرد خیاط که کار زیادی داشته میگه چرا؟ بیا و کنار من کارت رو شروع کن. ملک محمد به مرد خیاط میگه 3 دست لباس عروسه. اگه اجازه بدی 1 دستش رو من میدوزم. لباس زن پسر وزیر مال من. مرد خیاط قبول میکنه. ملک محمد پارچه لباس دختر رو بر میداره و میره پشت در خیاط خونه. پری که سیمرغ بهش داده بود رو آتیش میزنه. مدتی بعد سیمرغ میرسه و ازش میپرسه چیه؟ چه خبره؟ چی کار داری که باید برات انجام بدم؟ ملک محمد جریان عشق و عاشقی خودش با اون دختر رو برا سیمرغ تعریف میکنه. از سیمرغ میخواد که پارچه دختر رو ببره و بده به دنیای پریزاده ها تا بهترین و زیباترین لباس ممکن رو براش بدوزن. سیمرغ پارچه رو میبره و لباس نهایتاً زیبایی برای ملک محمد برمیگردونه.
ملک محمد و خیاط باشی لباس ها رو داخل پارچه‌ای میپیچن و میفرستن قصر پادشاه و میگن اون 2 لباس برای زن 2 برادر و این لباس برای عروس وزیره. 3 خواهر وقتی لباس ها رو باز میکنن و میبینن که لباس خواهر کوچیکتر چقدر زیباتر از لباس خودشونه، میرن سراغ خیاط و میپرسن چرا این 2 دست لباس مثل اون یکی زیبا نیست؟ خیاط میگه این 2 دست لباس رو من دوختم و اون 1 دست رو شاگردم. دخترها پیغام میدن که به شاگردت بگو بیاد اینجا. باید دوباره برای ما لباسی بدوزه شبیه لباس خواهر کوچیکترمون. ملک محمد که این حرف رو میشنوه میره به قصر پادشاه. وقتی که دخترها میان تو اتاق و ملک محمد رو میبینن کلی خوشحال میشن و کلی ازش استقبال میکنن. به پادشاه خبر میرسه که ملک محمد برگشته. پادشاه با خوشحالی میاد و از ملک محمد جریان رو میپرسه. ملک محمد همه جریانی که براش افتاده بود رو برا پدرش تعریف میکنه و ازش میخواد که کاری به کارشون نداشته باشه. مراسم جشن و ازدواج به راه میافته. 2 خواهر با ملک جمشید و ملک خورشید و خواهر کوچیکتر با ملک محمد ازدواج میکنن. 7 شبانه روز جشن و شادی در همه شهر به راه میفته و دختر و ملک محمد به عشق و عاشقی و ازدواج هم میرسن. دوستان، همانطور که میدونین بخشهایی از قصه به صورت افسانه است و این خاصیت قصه و افسانه است. امیدوارم که آروم آروم استرس از ذهن و وجودت بیرون رفته باشه و خواب عمیق و آرومی رو تجربه کنی.